سلام بر همه شما عزیزان، امیدواریم همه شما خوب هستید. ما امروز درس دوم را میخوانیم. درس دوم امروز ما توصیف افراد می باشد. واژه های جدید هم داریم که اینا رو میتونید شما بخونید. این واژه های جدید هستند که در این درس کار برده می شود یا کار برده شده است. اهداف درس امروز ما: انتظار می رود دانشجو پس از خواندن این درس بتواند با برخی صفات ظاهری آشنا شود، بتواند خصوصیات مثبت و منفی را از هم تفکیک کند. تفکیف یعنی الگ الگ کرنا. جو خصوصیات ہوتی ہیں کسی بھی چیز کی، چاہے وہ مثبت ہو یا منفی ہو، اس کو الگ الگ کرنا. گفتگوها را بشنود و بتواند به درستی به پرسش های پس از آن پاسخ دهد و در آخر بتواند معنی جملات جدید گفتگو را تشخیص دهد. خب بیاید درس امروز. توصیف افراد. واژه های زیر را بشنوید: کد بلند، کد کوتاه، چاق، تپل، خوش اندام، خوش هیکل، قد متوسط، لاغر، استخوانی. خب موی صاف، موی فرفری، کچل، گنجا، موی قهوه‌ای، چشم مشکی، چشم قهوه‌ای، چشم آبی، چشم عسلی، چشم سبز، چشم زرد. یہ جو آنکھوں کا رنگ ہوتا ہے اس کے متعلق ہے. موی بور یا طلایی. خب بیاید صفحه بعد تمرین اول. به یکی از دوستان یا آشنایان خود فکر کنید و بگویید او کدام یک از خصوصیات زیر را دارد. آپ کے پاس جو بھی افراد رہتے ہیں، چاہے آپ کی فیملی میں ہو، چاہے آپ کے جاننے والوں رشتہ دار ہوں، ان میں دیکھیں کہ یہ چیزیں کیا ان میں موجود ہیں. خصوصیت مثبت میں دیکھیں کہ کیا وہ مہربان ہیں، خوش اخلاق ہیں، خون گرم ہیں یعنی دل جوئی رکھتے ہیں، دست و دل باز ہے، ان کا دل ہمیشہ کھلا رہتا ہے لوگوں کے لیے، قابل اعتماد، اجتماعی، صبور، صبر ہیں، رازدار ہیں، فعال، ایکٹیو ہیں کسی بھی کام کو کرنے کے لیے، آرام، باہوش، عقل مند ہیں، شوخ، تھوڑا مسکراتے بھی ہیں اور مزاحیہ بھی ہیں، جدی، کم حرف، محافظہ کار، تمیز، مرتب یا باادب. کیا یہ خصوصیات مثبت پائی جاتی ہیں؟ یہ آپ نے ہمیں کامنٹس میں لازمی بتانا ہے. اسی طریقے سے خصوصیات منفی. کسی بھی انسان کے اندر اگر اس خصوصیت مثبت کو الٹ کر دیں تو مخالف میں بد اخلاق، زود رنج، اخمو، خنگ، قدم جسے کہتے ہیں بیوقوف، خسیس، پر حرف، زیادہ باتیں کرنے والا، بی ملاحظے، نہ کوئی دیکھتا ہے کہ بھئی کون سا ماحول چل رہا ہے، کون سی، بس بات نکال دیتا ہے. بی ملاحظے، بی نظم، لجباز، شلختے، خودخواہ، بھئی فقط خود بخود کہتے ہیں کہ بس میں جو چاہتا ہوں وہ میرا پورا ہو، باقی جائے. غیر قابل اعتماد، خجالتی، شرمندگی والا، تھمبل، کام ہی نہ کرنے والا، خیر خون، وہ اس خون گرم کے مقابلے میں خر خون، خر کہتے ہیں گدھے کو، گدھے والا خون، حسود، والخرج و شیطان. تو یہ خصوصیات مثبت ہیں، خصوصیات منفی ہیں. آپ نے بتانا ہے کہ آپ کے جو جن کو آپ جانتے ہیں کیا ان میں خصوصیات مثبت پائی جاتی ہیں یا اس کے ساتھ ساتھ خصوصیات منفی پائی جاتی ہیں، یا پرسنٹیج آپ بتا دیں کہ خصوصیت مثبت فلاں شخص میں جو میرا جاننے والا اتنا ہے، خصوصیت منفی اتنا ہے. خب بیاید شنیدن اول. به گفتگوهای زیر گوش دهید، سی ابتدا مشخص کنید. اول سٹارٹ میں آپ نے سلیکٹ کرنا ہے کہ در ہر گفتگو میں در مورد کدام خصوصیات چہرے صحبت میں کناد، کس کے متعلق خصوصیات اور کون سی خصوصیات ہیں ان کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے. سپہ جدول زیرہ با جزیات بیشتر کامل نمود. پھر اس کے بعد یہ آپ نے نیچے دیے گئے جو جدول ہیں ان میں چاگی و لاغری ہے، چشم ہے، منہ ہے کہ جس کے بارے میں اگر گفتگو ہو رہی ہے تو وہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو چلتے ہم آڈیو کو جانب. بخش اول. این خانومه کیه؟
مادر بزرگمه، فوت کرده. آخه خدا بیامرزدش، چقدر چشاش قشنگ بوده. آره، تو خانواده ما همه چشماشون مشکیه بجز مادر بزرگم. مادر بزرگم خدا بیامرز هم چشماش ساق بود هم موهاش بور بود. آخه میدونی مادر بزرگم ایرانی نبود، ترک بود. جدی؟ بخش دوم. سلام، نیم ساعت پیش یه آقای اومد باهات کار داشت. کی بود؟ اسمشو نگفت؟ یه آقای 50-60 ساله، قدش کوتاه بود، یکم هم توپل بود. کچل نبود؟ چرا یکم موهاش ریخته بود. عمو احمدم بوده. نگفت چی کار داره باهام؟ نه، چیز خاصی نگفت. میخوای یه زنگ بهش بزن. بخش سوم. این عکس کیه؟ کدوم؟ این مو فرفریه. آهان، این برادر کوچیکمه. ماشاءالله چقدر قدش بلنده. آره، برادرم بسکتبالیسته، هر روز کلی ورزش میکنه. بخش چهارم. آقا ببخشید، من پسرم گم شده. آروم باشین خانم، هیچ نگرانی نداره. آخرین بار کجا دیدینش؟ 2 دقیقه پیش همینجا بود، کنار این مغازه بزرگه. مشخصات ظاهریشو میفرمایین؟ بله 6 سالشه، اسمش رامینه. چی تنش بود؟ یه پیراهن سفید، شلوار آبی هم پوشیده. یه کمی توپله، موهای صاف قهوه‌ای هم داره. موهاش بلنده یا کوتاه؟ موهاش تقریبا بلنده. نگران نباشین خانم، حتما پیداش میکنیم. بخش پنجم. راستی اون پسره که دیروز داشت باش حرف میزدی کیه؟ پسر داییته؟ نه بابا، داییمه. شوخی میکنی؟ مگه چند سالشه؟ 52 سال. 52 سال؟ ماشاءالله، اصلا بهش نمیخوره. این که موهاش همه مشکی بود. آره بابا، داییم ورزشکاره. ندیدی چقدر خوش هیکل بود؟ آره، هم خوش هیکله هم قدش خیلی بلند بود. آی پلیس. بله، اتفاق افتاده؟ همین الان یه آقای شیشه این ماشینه رو شکست. فکر کنم میخواست ضبط این ماشینه رو بدزده، اما تا منو دید فرار کرد. قیافش رو ندیدین؟ چرا؟ قدش متوسط بود، موهای بلند قهوه‌ای هم داشت، خیلی هم لاغر و سخونی بود. ممنون که اطلاع دادین، حتما پیگیری میکنیم. خواهش میکنم. खूब आपने गुफ्तगू शुमारे एक आपने सुनी है। इन अफराद के कद के मुतल्लिक चाक हैं, यानी मोटे हैं या पतले दुबले पतले हैं, चश्म उनकी आंखें कैसी हैं, मुंह उनके बाल कैसे हैं, वो आपने मुलाहिजा किए हैं। इन 6 बख्श में आपने हर बख्श में जो जो चीज़ें पूछी गई हैं वो आपने सेलेक्ट करना है। आते हैं ऑडियो नंबर 2 की जानिब, और जिसका उन्वान यह है कि बेगुफ्तगू ज़ीर कुछ दहीद در هر مورد این افراد رئیس جدید خود را بیشتر دوست دارند یا رئیس قبلی را. अब एक कंपनी में एक जगह पे एक इदारे में सदर आ रहा है, न्यू सदर, और न्यू प्रेसिडेंट आ रहा है। अब जो अफराद वहाँ पे काम करते हैं वो बताते हैं कि भाई हमारा जो रईस जदीद है उनको बहुत पसंद करते हैं या रईस कबली जो पहले गुजर चुका है उनको बहुत प्यार करते हैं, उन्हें अच्छा समझते हैं। तो ये आपने ऑडियो में देखना है। तो चलते हैं हम ऑडियो की जानिब। اول. سلام، شنیدم رئیس دعوت شده. سلام، آره. دیروز رئیس جدید اومد و یه جلسه گذاشت تا با همه کارمنده شرکت آشنا بشه. کلی حرف زد و برنامه‌هاشو برای همه توضیح داد. خب بگو ببینم چطور آدمیه؟ آدم خوبیه، خیلی مؤدب و با شخصیت به نظر میرسه. رئیس قبلیتون هم آدم خیلی مؤدبی بود. آره، خیلی مؤدب بود، اما خیلی به درد ریاست نمیخورد. چرا؟ خیلی فعال نبود، معمولا که دیر میومد شرکت، بعدم وقتی میومد هرچی در مورد مشکلات شرکت باهاش صحبت میکردیم اصلا نمیفهمید ما چی میگیم. آخه میدونی رئیس قبلیمون یکم جوون بود، اولین بار بود که مدیر شرکت میشد، برای همینم خیلی نتونست خوب کار بکنه. اما این رئیس جدید به نظرم خیلی با تجربه میاد. چند سالشه؟ حدود 50 سال. یکم پیر نیست؟ چرا؟ ولی به نظر خیلی فعال میاد. بخش دوم. سلام جی، مامان میگفت کارتو عوض کردی، دیگه کارمند بانک نیستی؟ سلام داداش،
چرا؟ هنوز کارمند بانکم، فقط توی یه بانک دیگه. چرا از بانک قبلی رفتی؟ راستش یکم مسیرش از خونه دور بود، هر ماه باید کلی پول بنزین میدادم. اما این بانک جدید خیلی نزدیکتره، هم نزدیکتره هم حقوقش بهتره. خب دیگه خودت چی میخوای؟ فقط یه ایراد داره. چی؟ از رئیسش خیلی خوشم نمیاد، همش اخماش تو همه، اصلا نمیشه باهاش شوخی کرد، خیلی جدیه. خب رئیس دیگه، رئیس ها همشون بد اخلاقن. کی گفته؟ رئیس بانکی که قبلا توش کار میکردم خیلی خوش برخورد بود، همش شوخی میکرد و میخندید. خب بعضی از رئیس ها فکر میکنن اگه اخم کنن کارمنداشون بیشتر به حرفاشون گوش میدن. نه خیر، مردا اینجوری فکر میکنن. مگه رئیس قبلیت خانوم بود؟ آره، خیلی هم زن خوبی بود، انقدر دلم براش تنگ شده، هر روز باهاش تلفنی حرف میزنم، اتفاقا مجردم هست. راستی علی تو نمیخوای زن بگیری؟ چی؟ بخش سوم. الو، سلام پروانه جان، خوبی؟ سلام نرگس جون، چطوری؟ دلم برات خیلی تنگ شده بود. منم همینطور. چه خبر؟ سلامتی، یه مقدار حالم گرفته بود، گفتم یه زنگ بهت بزنم. چرا؟ مگه چی شده؟ هیچی بابا، رئیسمون عوض شده. جدی میگی؟ کی عوض شد؟ همین یه هفته قبل. برای چی عوض شد؟ اخراجش کردن؟ نه بابا، اخراجش نکردن که، اتفاقا خیلی هم آدم پرکار و فعالی بود، همیشه سر وقت سر کار می اومد، هیچ وقت بیکار نمیدیدیش. پس برای چی عوضش کردن؟ وقتی مسئولین شرکت فهمیدن مدیرمون انقدر توانایی داره، بهش مسئولیت بالاتر دادن. الانم یکی دیگر رو به جاش آوردن توی شرکت. خب این رئیس جدیده چطوره؟ اصلا ازش خوشم نمیاد، همه چیز توی شرکت به هم ریخته، هیچی سر جاش نیست. باورت میشه حتی لباساشو هم اتو نمیزنه، دیر میاد سر کار و زود میره. وقتی هم که شرکت میاد همش داره با موبایلش حرف میزنه، اصلا به فکر مشکلات شرکت نیست. خب برید باهاش صحبت کنید، مشکلاتتون رو بهش بگید. چی میگی تو؟ مگه میشه باهاش حرف زد؟ اصلا تحمل انتقاد رو نداره، هر کی بهش بگه چرا اینطوری میکنی، میگه من مدیر این شرکتم، خودم بهتر میدونم باید چی کار کنم. وقتی با اون رئیس قبلیمون توی مشکلات مشورت میکردیم، قشنگ با حوصله حرفامون رو میشنید و راهنماییمون میکرد. اما این یکی اصلا قابل اعتماد نیست، هر موقع میخوای باهاش حرف بزنی هیچ به حرفات گوش نمیکنه. دیگه کلافه شدم، نمیدونم چی کار کنم. قصه نخور، همیشه اینجوری نمیمونه. با این اوضاعی که میگی یه مدت دیگه اخراجش میکنن. خدا کنه. بخش چهارم. سلام، چطوری؟ چرا انقدر پکری؟ هیچی بابا، یه چند روزی این رئیسمون تو اداره عوض شده، خیلی ناراحتم. برای چی؟ مگه مشکلی با این رئیس جدید داری؟ آره بابا، همش میاد تو اتاق ما دستور میده، هی میگه این کارو بکن اون کارو نکن، خیلی مقرراتی و منظمه. خب این که چیز بدی نیست، رئیس اگه منظم باشه خیلی هم خوبه، کارام بهتر پیش میره. بابا ما رئیس قبلیمون خیلی آدم خونگرم و اجتماعی بود، بعضی وقتا وسط روز کارو تعطیل میکردیم میرفتیم رستوران با هم نهار میخوردیم. خب همین کارا رو کرده که اخراجش کردن دیگه. خب قبول دارم که رئیس قبلی خیلی دیگه خونگرم و اجتماعی بود، اما این رئیس جدیده اصلا نمیخنده. با رئیس قبلی خیلی بگو بخند داشتیم، هر موقع توی اتاق میومد یه جوک جدید میگفت، ما هم کلی میخندیدیم. اما چند روز پیش داشتم یه جوک جدید برای همکارام تعریف میکردم، یه مرتبه این رئیس جدیده اومد تو، دید دارم جوک میگم، اخماشو کرد تو هم و خیلی جدی گفت لطفاً جوکاتون رو بذارید خارج از اداره برای هم تعریف کنید، اینجا جای شوخی و خنده نیست. به نظر من که رئیست راست میگه، سر کار که جای جوک گفتن نیست. فقط این نیست که دیروز اومده توی اتاق من بهم میگه چرا انقدر میزت به هم ریخته است، چرا کیفتو روی میز گذاشتی، این ظرف غذا چیه روی میزته، یکم میزتو تمیز کن. کلی جلوی دوستام خجالت کشیدم. ظرف غذات روی میز بوده؟ خب آره، مگه چیه، من همیشه ظرف غذامو میذارم روی میز، رئیس قبلی هم هیچی بهم نمیگفت. واقعا که خب آدم باتو आपने सुनी है. به یک بار دیگر به گفتگوها گوش دهید و درستی یا نادرستی جملات زیر را تعیین کنید. ऑडियो को अच्छी तरह से आपने सुनना है दोबारा, इनमें सही है और गलत कौन सा है वो आपने
सिलेक्ट करना है। शुमारे 1, शुमारे 2, शुमारे 3 و शुमारे 4. جیم یک بار دیگر گفتگوها را بشنوید و معنی جملات زیر را پیدا کنید. این که आपने माना लिखना है कि خوب دیگر از خدا چی میخوایی. इसका क्या मतलब है. خیلی اخمو است. हमेशा अखमहश तो हम است. तो ये इन सब के अपने नाम बताना है, तर्जमा करना है कि इसका क्या मतलब है. अखमो हालम गिरफ्ते بود, क्या हो गया था, चरा इनकदर फेकरी और बाकी जो है ना आपने इनके माना लिखना है. आर्ट नंबर 3 पे आते हैं, देखते हैं कि आर्ट 3 में क्या है, जिसका उन्वान यह है कि गुफ्तगू हज़ीर मुज्तहिद व दर हर मोरद खुसूसियात मुस्बत मनफी यानी अफराद और मुशख्खस कुनीत. दर हर मोरद बेशक एक पास इम्कान दारत, एक से ज़्यादा भी यहाँ पे ऐड हो सकते हैं, ऐड कर सकते हैं. तो चलते हैं हम आर्ट नंबर 3 की जानिब. بخش اول. محمد حسین خیلی پسر خونگرمیه. ما خیلی وقتی که همدیگر رو میشناسیم. من همیشه بهش حسودیم میشه چون اون کلی دوست و رفیق داره. کلاً با هر نوع آدمی خیلی زود میتونه رفیق بشه. پدر محمد خیلی پول داره. توی یکی از روستاهای اطراف شهر یه باغ بزرگ داره. محمد تقریبا هر هفته جمعه ها چند تا از دوستاشو دعوت میکنه تا با هم به باغشون برن و اونجا با هم نهار بخورن. البته محمد هر هفته به منم میگه که باهاش برم، اما من قبول نمیکنم. راستشو بخوای خیلی دوست ندارم هر هفته برم. به محمدم میگم که خوب نیست هر هفته بره باغ. آخه محمد خیلی اهل کار کردن نیست. هنوز با وجود اینکه 27 سالشه از باباش پول میگیره. من از این کارش اصلا خوشم نمیاد. ولی چه فایده؟ هرچی بهش میگم گوشش بدهکار نیست و کار خودشو میکنه. بخش دوم. خواهر من خیلی دختر خوبیه، اما خیلی زود از دست همه ناراحت میشه. فقط کافیه وقتی داره تلویزیون میبینه بهش بگی تلویزیون رو کم کن. شروع میکنه به داد و بیداد کردن که چرا به من گفتی تلویزیون رو کم کن. البته فکر نکنید اون از من بعدش میاد. نه، اتفاقا خیلی هم منو دوست داره. راستشو بخوای من هر وقت مشکلی برام پیش میاد به اولین کسی که میگم خواهرمه. آخه هرچی که بهش بگی به هیچکی نمیگه. من خیلی بهش اعتماد دارم. سعی میکنم به حرفاش گوش بدم. به نظر من خواهرم بهترین مشاور دنیاست. اون برای حل هر مسئله یه راه حلی داره و همیشه میدونه چطور میشه یه مشکل رو حل کرد. بخش سوم. برادر من خیلی پسر آروم و کم حرفیه. اگه یه ساعت کنارش بشینی تا تو باهاش حرف نزنی اون یه کلمه هم باهات حرف نمیزنه. اصلا اهل شوخی و بگو بخند نیست. همیشه سرش توی کتابه و کتاب میخونه. آخه میدونید برادر من نویسنده است. تا حالا کلی کتاب نوشته. به خاطر همینم هست که زیاد حرف نمیزنه. بیشتر به جای اینکه حرف بزنه مینویسه. همیشه توی اتاقشه. یا کتاب میخونه یا کتاب مینویسه. برای همین دوستای زیادی نداره. من یکم نگرانشم چون اصلا خوب نیست آدم هیچ دوستی نداشته باشه. تازه یه ایراد دیگه هم داره. اصلا پول خرج نمیکنه. مثلا یه دست کت و شلوار کهنه و رنگ رو رفته داره که 5-6 ساله داره میپوشتش. از بس شسته شده معلوم نیست رنگش خاکستریه، مشکیه، سرمه‌ایه. هرچی بهش میگم بابا تو که این همه پول توی بانک داری یه دست کت و شلوار نو بخر، میگه همین خوبه. چرا بی خودی پول خرج کنم؟ نمیدونم از دستش چی کار کنم. بخش چهارم. مادر من حدود 39 سالشه. یه خانم فعال و پر انرژی. هر روز صبح که از خواب بیدار میشه تمام خونه رو از بالا تا پایین تمیز میکنه. هرچی بهش میگم آخه مامان چرا اینقدر کار میکنی؟ به خرجش نمیره. هر روز هفته خونه رو جارو میکنه. مخصوصا اتاق منو. آخه من یکم شلختم. خیلی منظم نیستم. ولی هرچی اتاقمو کثیف میکنم حتی یه بار هم بهم نمیگه چرا اتاقتو اینقدر کثیف میکنی. بدون اینکه ناراحتی عصبانی بشه خودش اتاقو تمیز میکنه. مامان من خیلی بانمک هم هست. همیشه یه جوک جدید داره تا براتون تعریف کنه. همه دوستش دارن. واسه همین هم هست که کلی دوست داره.
دوستای مامانم براش خیلی عزیزن و هر روز تلفنی باهاشون حرف میزنه. البته تنها بدی مامانم هم همینه، خیلی حرف میزنه، خیلی. بخش پنجم. همسایه ما یه آدم اخم و بد اخلاقه. من اصلا ازش خوشم نمیاد. هر موقع میبینیش یا داره ماشینشو میشوره یا اینکه داره جلوی خونهشونو جارو میکنه. راستش من بیشتر به خاطر همینم ازش خوشم نمیاد، چون هر وقت جلوی خونهشونو جارو میکنه آشغالاشو میریزه جلوی در خونه ما. اون وقت من مجبور میشم دوباره جلوی خونمون رو تمیز کنم. تازه فقط این که نیست، بعضی وقتا ساعت 11 شب تازه تصمیم میگیره لباس بشوره. شاید بگید خب به تو چی کار داره؟ آخه میدونید این خانم یه ماشین لباسشویی توی آشپزخونهشون داره که صدای تراکتور میده. آشپزخونه اونام درست کنار اتاق خواب منه. وقتی ماشین لباسشوییشون رو روشن میکنه انگار داره تو اتاق من لباس میشوره. مگه میشه با این سر و صدا خوابید؟ هر وقتم بهش میگم میشه صبح لباساتون رو بشورید، میگه به شما چه ربطی داره؟ 4 دیواری اختیاری. نمیدونم از دستش باید چی کار کنم. खूब आपने आर्टिकल नंबर 3 भी आपने मुलाहिजा फरमाई है। इनमें जो जो चीज़ें थी उन पर आपने सेलेक्ट किया है। हरफ बे में देखें एक बार दीगर व गुफ्तगू को तहीद व दुरुस्ती या नादुरुस्ती जुमला तज़ीर तयन कुनीद। ऑडियोज़ को आपने सुनना है दोबारा और देखना है कि इसमें सही और गलत क्या हुआ है। जी में भी इसी तरीका एक बार दीगर गुफ्तगू और बेशनवीद व माने जुमला तज़ीर पैदा कुनीद। इनके माना आपने जो नए माना होते हैं वो आपने सेलेक्ट करना है। खूब चलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में तमरीन बयानी में देखें मत नज़ीर रा बेशनवीद व जाह खाली रा बावाजह मुनासिब कामिल कुनीद। मुनासिब जो अल्फाज आपको लगे वो आपने यहाँ पे ऐड कर देना है। हर जगह पर ये अल्फाज दोस्तोई खाज नमी कुने निगरान नशम ये सारे जो है ना आपने यहाँ पे ऐड कर देना है जो कि ऑडियो में आपने सुने हैं। मतन ज़ीरा बेशनवीद व जाह खाली रा कामिल कुनीद ये भी इसी तरह ऑडियो में जो चीज़ थी वो यहाँ पे आप ऐड कर दें। खाली जगह को अच्छी तरह से ऑडियो को सुने और शुमारा से में भी इसी तरह गुफ्तगू या ज़ीरा बेशनवीद मुरतब कुनीद। इनमें आपने देखना है कि पहले नंबर पे कौन सा आएगा, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे। तो ये आपने जुमलात को ऑडियो से सुनकर इसमें ऐड करना है। तो आज का ये दर्स आपके सामने है। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में फिर मुलाकात करते हैं। अपने मेज़बान कारी मोहम्मद आसिफ इस्वानी को दें इजाज़त। खुदा निगहदार है। शुमा बादशाह।